در ضمن توی این قراره بریم قایق سواری هم بکنیم. شما همراه باشید. بزن بریم. دوتایی همین الان یه مومی. چش دو ابرو لب دهن و یه چاقو. زمان دیکتاتوریش خیلی کارهای خوبی برای کشور کرد و زیر پرچم اسرائیل و فلسطین. یه ضد حال بعدی خوردیم که اصلا جمع‌جورش کنیم که هنوز نشدونم. به ولاگ دوممون از جزیره پالاوان، زیباترین جزیره فیلیپین، خوش اومدید و آخرین ولاگمون از سفر 12 کشوره خاور دورمون. اینجا این دفعه اومدیم شهر پورتو پرینسسا، بیشتر سمت مرکزی و جنوبی جزیره پالاوان هست. اصل جزیره پالاوان شهر النیدو رو توی ولاگ قبلی دیدین. این قسمت معروفه به یکی از خفن‌ترین غارهای زیرزمینی دنیا و شهر پورتو پرینسسا که توی این ولاگ قراره ببینید و همچنین دیگه حرفای پایانیمون راجع به سفر مفصل آسیاییمون. در ضمن توی این قراره بریم قایق سواری هم بکنیم. شما همراه باشید. بزن بریم. ساعت 3 صبح همین الان با این اتوبوسه از النیدو اومدیم پورتو پرینسسا و الان قراره با این ونه ما رو ببرن هتلمون. ساعت 7 صبح هم برنامه تور رودخونه زیرزمینی رو داریم که جاذبه اصلی پورتو پرینسسا و دلیلی بود که ما حتما گفتیم اینجا رو باید بیان. رسیدیم. اینم از ریزورت کوستا کالامان. ساعت 3 صبح 3:30 صبح رسید. این از اتاقمون که نتونستیم عوضش هم بکنیم. 2 تا تخت سینگل به ما دادن. روشم رو به استخره. اینم از استخرش. یعنی حتی ما پول آپگرید هم داده بودیم که مثلا ویو خوبم داشته باشیم. البته خب ما که 3 ساعت هم بیشتر نمی‌خوایم بخوابیم. اینجا هم که دستشوی حمومشه. دستشوی حمومش هم که همه چی رو برامون گذاشتن. از تمام هتل‌های فیلیپینمون تمیزتره و متاسفانه فقط 3 ساعت وقت داریم بسازیم. اگه تو ولاگ قبلی دیده باشید اونجا ما چون که آخرین لحظه مجبور شدیم یه هتل بگیریم، یکی از داغون‌ترین، نه قطعا داغون‌ترین هتل کل این سفرمون رو مجبور شدیم توی ساحل ناکپان بگیریم در 2 شب برای اینکه بشوره ببره. اومدیم مثلا توی این شهر پورتو پرینسسا به خودمون حال بدیم یه چیز درست حسابی بگیریم، ولی آخرش باز چون برنامه‌ها عوض شد و یه شبش آخر نیومدیم و الان ساعت 3:30 صبح رسیدیم به اینجا. همین 3 ساعت وقت داریم. قبل از اینکه تورمون شروع بشه گفتیم سریع صبحونه یک هتل از دست ندیم. دیدیم از ساعت 7 تا ساعت 4:30 فکر کنم برنامه داریم. Good morning. ببین چقدر سالش دور جزرومده. نگاه کن جزرومده چیکار کرده یا ببین. ترکونده ساحل. چطور صابونش؟ ماهیه؟ اینم سوسیس مرغه. میرم این پالایا. یکی چیه؟ گارلیک رایس. من برگردم ماهی رو بخورم. این پالایاه باحال بوده. یه گیاه لاش تخم مرغ داشتن. چایی که ملایم هم داره پخش میشه. اینجا هم میوه میدن و این برم که استیشن چای قهوه. حالا با این ون قراره بریم سمت تورمون. Thank you. بعد 1 ساعت بریم توی ون که خدا رو شکر تونستم دوباره یکم دیگه اینجا بخوابم. رسیدیم به شهر ساوانگ که از اینجا قراره با قایق بریم به ورودی پارک ملی این رودخونه زیرزمینی که جزء معروف‌ترین جاذبه‌های طبیعی دنیاست. و البته که جزیره نیستش اونجا، جزئی از همین جزیره اصلی پالاوان، منتها راحت ترین راه برای رسیدن بهش از طریق قایق موتوریه. واسه همین حالا داریم میریم وارد قایق بشیم.
اینجا دقیقا اسکله‌ایه که چه چند دقیقه وقت داریم و یه گروبی که قایقمون برسه و تو این گروب حسین نمیدونست که تا زانو قراره بره تو آب، کفش معمولی پوشیده، برای همین دنبال یه دونه دمپایی هستیم براش. بریم فعلا دمپایی برای حسین بگیریم. هلو. Sabi nga ng buno, pag bunas, lalo lang kung malalaking alon. Kalmang-kalma na ang tubig. قایقمون رو چقدر خوشگل کردن، ورقای رنگی زدن به بالا. Underground River. اینجا توی لیست عجایب هفتگانه جدید طبیعی دنیاست. البته انقدر که لیست عجایب هفتگانه طبیعی داریم که دیگه آدم روش نمیشه بگه عجایب هفتگانه. توی یکی از لیست‌ها مثلا آبشار نیاگارا هست، توی یکیش نیست. توی یکی از لیست‌ها گرند کنیون آریزونا هست، توی یکیش نیست. ولی حداقل این لیست جدیدتره و رگیری از کل جهان انجام شده، فقط هم برای جاذبه‌های طبیعیه ها، نه با اون عجایب هفتگانه اصلی که مثلا پترای اردن و نمیدونم کالسیوم روما اینا توشه قاطی نکنین. این یه عجایب هفتگانه طبیعیه که سال 2014 500 میلیون نفر تو دنیا رأی دادن و اینم توشه. 2 تا دیگه از اون هفتا رو هم تو همین سفر رفتیم، کومودو آیلند و هالونگ بی ویتنام. اون ولاگای هالونگ بی و کومودو آیلند هم اگه ندیدین پیشنهاد می‌کنیم ببینین. حالا بریم ببینیم یکی چرا توی اون لیست عجایب طبیعی هفتگانه جدید قرار گرفته. رسیدیم به محل ورود به قایق. اینجا از این قایقا میان دنبالمون، میشینیم میریم داخل اون دروازه غار. داخلش که بریم دیگه همه این تاریک میشه. نمیدونم بهش فیلم برداری کردیم ولی خیلی خوشگله. تا چند دقیقه دیگه ما قراره یکی از این قایق‌ها باشیم که میره این تو. میگه که داخل این غار بیشتر از 15 تا قایق نمیتونه بره، به خاطر اینکه نمیخوان خیلی شلوغ بشه. واسه همین بتونه متوسط بین 10 تا 15 تا قایق داخل این غار میشه دید. و الان ما منتظریم که قایق‌ها بیان. در کل رفت و برگشت داخل این غار با قایق 45 دقیقه طول می‌کشه. بالاخره نوبت ما هم رسید. 45 دقیقه قراره دو غار باشیم، خوش باشیم، سوار قایق باشیم. اینا رو بهمون دادن که تمام توضیحات غار رو بهمون به طور صوتی تو گوشمون بده با هدفون که دیگه حالا فیلم برداریامون رو میکنیم، اطلاعات رو برای شما بازگو میکنیم. حالا فقط یه دونه داره نیکوسه نگاه، یه دونه یه یکیش. اوکی گایز پیکچرز. این غار یه سری ویژگی داره که باعث میشه از نظر یونسکو از بقیه غارها متمایز بشه و یکی از این موارد نحوه شکل‌گیریشه. این غار برخلاف غارهای آتشفشانی که تو کشور دیگه دیده بودیم، در واقع قبلا مرجان و فسیل‌های دریایی بوده که ته اقیانوس شکل گرفتن. در طول میلیون‌ها سال که زمین جابجا شده و یه سری از این مرجان‌ها و فسیل‌ها رو هل داده به سطح آب، اینا آروم آروم از سطح اقیانوس اومده بالاتر و به اونجا که رسیده بارون اسیدی که میریخته اینا رو طی میلیون‌ها سال به شکل این غار در آورده. حالا چجوری این اتفاق افتاده؟ بارون اسیدی وقتی میریزه یه قسمتایی از این ساختار فسیلی که ضعیف‌تر بوده و نازک‌تر بوده توسط بارون اسیدی حل می‌شدن و از بین می‌رفتن و آروم آروم توی این ساختاره حفره شکل می‌گرفته و غار شکل می‌گرفته. حالا چجوری سقفش سالم میمونه؟ سقفش معمولاً از بقیه جاهای غار یه ذره ساختار محکم‌تری داره، بجز یه قسمت‌هایش که بارون اسیدی میره دقیقاً اون قسمت‌های ضعیف‌تر رو به مرور زمان پیدا می‌کنه و از اونجاها نفوذ می‌کنه به وسط غار و بقیه سقفش سالم میمونه.
و وقتی میرسه به وسط غار یا حفره توش ایجاد میکنه که از طریق انحلال ایجاد شده، ولی بعد بارونای آینده که میاد آروم آروم این استالگمایت و استالکتایت ها رو ایجاد میکنه که در واقع ستونای برعکس و یکی سریاش از پایین به بالا، یه سریاش از بالا به پایین. اونایی که از بالا به پایینن به خاطر اینه که قطره‌های بارون موقعی که دارن میچکن یه سری املاح رو از خودشون به جا میذارن قبل از اینکه بچکن. هر قطره آب یه مقدار میکروسکوپی از این مواد معدنی رو به جا میذاره و طی میلیون ها سال این قطره‌های آب آروم آروم این ستونای برعکس رو ایجاد میکنن. حالا وقتی هم میچکن پایین، از اون طرف یه سری دیگه از املاح رو تو پایین جایی که میافتن به جا میذارن و از اون طرف ستونای پایین به بالا شکل میگیره و اینا بعضیاشون آروم آروم به هم دیگه میرسن و یه ستون کامل رو وسط آب تشکیل میدن. و دیگه تمام این ساختار جالبی که توی این غار میبینیم توسط همین املاح به جا مونده از بارون یا همون ساختارهای مرجانی که توسط آب بارون حل شدن و اون چیزی که به جا موندن رو ما داریم میبینیم. نکات خیلی جالب این غار یکی همین نحوه شکل‌گیریشه، یکی اینه که امواج اقیانوس روی شکل‌گیری این غار تاثیر گذاشتن برخلاف اکثر غارهای دیگه‌ای که میبینیم. اینجا موج اقیانوس هم بهش میرسه و نقش ایفا کرده توی اینکه این غار به چه شکلی در اومده توی اکوسیستمش تاثیر گذاشته و همچنین باعث شده که خیلی دینامیک‌تر باشه نسبت به بقیه غارها. یعنی ممکنه مثلا به جای اینکه چندین هزار سال طول بکشه تا شکل ظاهری داخل غار تغییر کنه، ممکنه خیلی زودتر از غارهای دیگه اشکال جدیدی توی این غار ببینیم به خاطر همون سرعت تغییر بیشتری که از طریق امواج اقیانوس اومده. علاوه بر اون طولشه که 8.2 کیلومتر، هرچند که غارهای دیگه هم هست که طولش انقدر باشه، ولی اینکه ترکیب تمام این ویژگی‌ها با هم و توی دونه غار بتونی پیدا کنی خیلی نادره. حالا موارد دیگه هم که داریم با این تور عادیمون یاد میگیریم و بعد از این تور غار براتون کاملتر توضیح میدیم. این هم میمونای اینجاست که بهش میگن میمونای دوز. مثل خیلی از میمونای دیگه‌ای که تو این سفر دیدیم، اینا هم مراقب نباشی چیزاتو میدزدن میبرن. نگاه کلی اومدن. اوه، اونایی که بچه کوچولو دارن و نزدیکشون نشید. یهو حمله میکنن. نگاه کن، این دقیقاً شبیه اون کمدهاییه که توی کومودو آیلند رفتیم دیدیم، فقط سایز خیلی کوچیک‌تر. اینا مثل که نه آدم شکار نمیکنن حداقل. اینا شبیه بچه‌های کومودو هست. این همونه ها. اینا مانیتور لیزاردن، خیلی شبیه کومودو هستن. خیلی فکر می‌کنن اینا کومودو هم، ولی نه، اصلا فرق دارن و سایزشون خیلی کوچیک‌تره. کلاً هم به آدم حمله نمی‌کنن. غذا اصلیشون نمی‌دونی چیه، ولی کلاً حداقل برای انسان‌ها که خطری ندارن. ولی عملاً اینم کومودو درگن هم یه نوع مانیتور لیزارد دیگه، فقط نژاد خیلی گنده‌شه. اینا نژادهای کوچیک‌تره. مثلا چرا مارای کوچیک هستن، ماره، ولی مثلا به خطرناکی پایکون نمیرسن. من مانیتور دوتایی همین الان یهویی این چقدر بهش نزدیک شده. از خانمه پرسیدیم اینا چی میخورن، گفت اینا اصلا خطرناک نیستن، اصلا گاز هم نمیگیرن، از آدم هم میترسن و اینکه غذاشون هم میوه است و تخم مثلا تخمای حیوانات مختلفی که دیگه هم اینجاست. نبینم یه جا میشیستی. خلاصه اینا برخلاف ظاهرشون که خیلی شبیه کومودو درگنه، ولی اونا هر موجود زنده و مرده‌ای که ببینن، هر سایزی که باشه میگیرن میخورن. اینا فقط تخم حیوان میخورن و تخم پرنده میخورن و مثلا حیوانای خیلی خیلی ریز و اصلا قابلیت گاز گرفتن و مسموم کردن و اینجور چیزا ندارن مثل کومودو درگن. ما رو الان اینجا پیاده کردن ما دوتا رو، چون گفتن آپشن اینو دارین که با یه پدل بورد برین توی با یه دونه قایق پارویی ببرنتون داخل منگرووا، درختای که تو اقیانوس رشد میکنن، یا اینکه بری زیپلاین. اینم زیپلاینشه. از اینجا نگاه کنین دو نفرم آویزونن، یکی گیر کرده اون یکی رفته زیارتشون اون طرف. آره. گفت زیپلاینش 550 نفری، 550 پزو که میشه مثلا $11. بعد اینجا هم این قایق اکتیویتی قایقش هم گفت نفری 350 پزو که ما گفتیم قایقشو می‌خوایم بریم. یعنی طبیعتی که
راجرش توصیف کرد به نظرم اومد این بهتر باشه و پولم نداریم به هر حال بیشتر از 700 تا واسه گزینه دیگه هم این بود که خیلی اکثرا این کار کردن که مستقیم بری سمت ناهار و حالا اونا باید 2 ساعت سر ناهار بشینن تا ما اینو انجام بدیم و بعد بریم ناهارمون هم بخوریم. واسه همین به صرفه تر بود که اینو بیایم حداقل اینو هم تجربه کنیم. حالا اگه بتونیم پیدا کنیم مسئولشو. نه اینجا یه آپشن دیگه هم داره به نام داکیومنتری 2000 پیزا بعد بدی در 350 تا 2350 که برات مستند احتمالاً تهیه میکنن برات. احتمالاً مثلا با ویدیوگرافی و این اثره. آره. بپرسیم. آقا سوغات منو رسید ببینین از اینجا توش هست اندرگراند واتر بگم اندرگراند ریور این برای جا سکه همون که زیاده دیگه می‌ریزیم این تو خیلی راحتش چون آدم همیشه سکه گم میکنه. یعنی من همیشه تو سفر وقتی پول خورد و بهم سکه پس میدن میگم ای بابا حالا اینا از جیبم میفته اینا رو کجای دلم بذارم ولی تازه با پوست نارگیل هم هست اینم کار دستی خودشون کشیدن. قایق سواریمون رو شروع کردیم و اینا همه درختای منگرووه. میبینین ریشه هاشون تو آب شوره. یه اسم فارسی داشت این منگروو دفعه بعد یه سری از فالوورها گفته بودن وقتی توی تانزانیا دیده بودیم ولی آره حالا شما توی کامنت برام اسمشو بنویسین که یاد بگیریم همه. اینجا هم سر این چوبا رو تجهیزاتی استفاده کردن برای ساختن قایقای بامبو. چوبای بامبوه درخت بامبوه و داخلشون سوراخه اینا رو اینجوری درست کردن که آب هیچ توش نره بیاد. رو از وسط درخت کلی ریشه اومده رفته توی آب. یعنی شاخه بوده تبدیل شده به ریشه. آره. یکی هم داره میرسونه خودشو به آب. حالا یه سری چیزایی که توی این رودخونه زیرزمینی یاد گرفتیم قسمت آدیو تورش ما خب نمیتونستیم اینجا صحبت کنیم توضیح بدیم و گفتیم اینجا بهتون بگیم که یه سری از اطلاعاتش چی بود. این بودش که داخل همون رودخونه کلی ماهی و میگو و این چیزا داره. ماهی خوردنی خیلی خوبم داره ولی خب ماهیگیری کاملا ممنوعه اونجا. هیچ ماهیگیری حق نداره اونجا ماهیگیری کنه. کلی صدای خفاشاشو میشنوی و که دیگه حالا خفاشا رو دیدین. دیگه چی حسین یادته؟ کلا خیلی تجربه باحالی بود دیگه. یعنی این شکلاییه که به طور طبیعی ساخته شده بود توی این قاره یا عالمش قشنگ شبیه همون چیزایی بود که توصیف می‌کردن. مثلا کله دایناسور که حالا توی غار باید دیده باشید یا یه تیکش بود که کاملا شبیه کلیسای معروف انگلیسی بود با تمام مجسمه‌های مثلا عهد قدیم که دقیقاً به همون شکل انگار دوباره کلیسا ساخته بودن. و خیلی چیز عجیبی بود که دقیقاً به اون شکل در اومده بود. بعد دیگه شمع بزرگ بود. کشتی تایتانیک بود که داشت غرق می‌شد. بار شد یه سری میوه‌جات کلاً. خودشون میگفتن اینجا موزه طبیعیه. بعد یه سری چیزایی که این غار رو خیلی باعث میشه که بگن شبیهش تو دنیا نیست. خب بالاخره از این مدل غارا زیاده که مثلا توش میدونه یه سری شکل‌های قشنگ شکل گرفته کلی از این قندیلا داره و اینا. خب نمونهش مثلا غار علی صد تو ایران هست و خیلی غارهای دیگه که جای مختلف دنیا دیدیم. مثلا توی بلیز توریستا بیان قشنگ کشف کنن کلی تو ایران احتمالاً یونسکو می‌بریم. طبیعت ایران واقعا غار علی صد خودش خیلی چیز عجیب و خفنیه. منتها چیزی که میگن این غار رو متمایز میکنه از بقیه چند تا مورد هست که باعث شده بگن که این شبیهش توی دنیا نیست. یکی این که میگن معمولا این غارهای این مدلی حداکثر 3-4 نوع مثلا املاح معدنی داره. سنگاش مثلا از 3-4 تا هم ترکیب معدنی ساخته شدن که اینجا میگفتن بیشتر از 11 نوع مختلف وجود داره که توی باعث شده که رنگاش غارا خیلی جالب رنگامیزی بشه و شکل‌های متفاوتی داشته باشه. یکی دیگه این که رودخونه‌اش به آب دریا به آب شور منتهی میشه. معمولا اینا آب شیرین این غارایی که به این شکل می‌بینید توی طبیعت شکل گرفته خیلی کم پیش میاد که رودخونه‌اش به
آب اقیانوس یا دریا منتهی بشه. یکی دیگه میگفتش که مثلا یه بخش زیادی از این چمبرهای قاره، حالا چمبر منظورش انگار سالن‌های طبیعی که شکل گرفته، گفت مثلا 100 متر قطر داره و تو میتونی دور تا دورت مثل یه سالن خیلی بزرگ همینجوری این شکل‌ها رو ببینی و معمولا این غارا خیلی ارزششون کمتر از اینه، یه سالن‌های به این بزرگی به این وسعت، مثلا کلی مسیر داری میری همینجوری قطرش 100 متره و اینم مثلا یکی از چیزایی که خیلی خاصش کرده. آره حالا یه جای دیگه هم هستش که من یاد اون انداخت. من خودم تا حالا جزیره هرمز نرفتم ولی تو عکس‌ها دیدم که یه قسمتی هستش یه هایی که خیلی خفنه، بعد کوه‌ها به شکل صخره‌هایی که مثلا تو این هایک می‌بینی به شکل پلنگ و همین اژدها و شیر و اینجور چیزا هستن یا عقاب و اینجور چیزا. واسه همین من فکر کنم واقعا تو کشور خودمونم اگه کلی توریستی بود و توریست میومد خیلی قشنگ یه چند تا جایزه یونسکو می‌برد. بالای درخت برای خودش لم داده بالای رودخونه. چه مواری داریم ما خوش خط و خال که میگن اینه ها. حالا نفره میشتون بزنه از پشت تلویزیون. نگاه کن مثل قورباغه. Can survive on the land. اینا یه نوع دوزیستن مثل قورباغه و نمیدونم سمندر و اینجور چیزا، اینا دوزیستن. بچه این ماسکیپره چه شابیه؟ نگاه کن اینا مثلا دیگه بزرگم که میشن تهش این شکلی هن. میبینید خیلی چیز باحالیه ها. من از این دوزیستا ندیده بودم هیچ وقت، اصلا نمیدونستم وجود داره. آره منم تا ندیده بودم. نگاه خرچنگه، چه بامزه است. دیگه در نمیاد. در میاد؟ در میاد. Like a crab. اینا نگاه کن. قراره با این ونه برگردیم بریم رستوران. رفتی؟ باریکلا. باله من سواری هم میکنیم. داره قسمتش رو باید پولی میکردن نکردن. آره خودش یکی از Norway. Yeah. You guys? Okay. California. حالا اومدیم سمت رستورانمون که دیگه اینم جزوی از تورمون. اوه چه چیزای هیجان انگیزی داره. نگاه کن بادمجون، آخ جون بادمجون سالاد. خیلی غذاهاش مشتیه. اینم میزی که ما گرفتیم برای خوردن غذامون. نگاه چه منظره باحالی داریم از اینجا. بهترین منظره رستوران انتخاب کردیم. منم که اصلا این سالاده رو که دیدم یه ذره ازش چشیدم، اصلا حالی به حولی شدم. یک عالمه برای خودم برداشتم. حالا وایسادیم که کوه فیلی شکل رو ببینیم، بهش میگن الیفنت ماونتین و دو تا هم غار داره، یه دونه الیفنت کیو بهش میگن غار فیل و یه غار شیر داره اونور لاین کیو که باز دوباره ختم میشه به همون رودخونه زیرزمینی آندرگراوند ریور و دلیلش هم که اسمشو فیل گذاشتم خاطر اینکه یه کوچولو شبیه فیله. نگاه اینجا سرشه و اینم دیگه بادیشه دیگه بدنشه. آره ولی دلیل اصلی که اومدیم اینجا یا توقف کردیم این بود که بتونیم اون رودخونه زیرزمینی که داشتیم از داخل میدیدیم اینجا میتونیم لایه بیرونیشو سطحشو کاملا از یه همچین زاویه‌ای ببینیم. نگاه کنید چقدر جالبه. یعنی ما الان اون تو بودیم در واقع داشتیم میرفتیم این سقف‌ها رو میدیدیم و اون غارا رو میدیدیم و این کاملا اومده اون رودخونه رو پوشونده و تمام اون شکل‌های خوشگل مشکل داخل این کوه شکل گرفته. اینا هم همه زمین برنجه اینجا. برگشتیم به هتلمون رو دیگه تونستیم بالاخره تا ساعت 6 چک‌اوتش رو اکستند کنیم. اینم از ویو استخری که داشتیم و یه سری همه کنار استخر آفتاب گرفتن این پایین، اونورم که بارشه.
عجیبه که استخرش رو به باغ درست کردن به جای اینکه رو به اون ساحل درست کنن. یه چیز جالب راجع به این کوستا پالاوان، همین هتلی که توش موندیم، صبح که ویدیوی هتل رو بهتون نشون دادم ساحل و جزرومت خیلی حسابی جزرومت شده بود و آب رفته بود عقب. حالا میخوام الان بهتون نشون بدم ببینید چقدر فرق داشت با صبح که ما اومدیم صبحونه بخوریم. بیا ببینید چه خبره. آب قشنگ اومده تا همین بغل، ولی صبح اگه یادتون باشه تا اون ته اونجاها بودش آب. یه خلاصه که یه ترانسپورتیشن مجانی هم به فرودگاه داره. اینم از منظره. کلا اونقدی هم طورش نیستش ساحلش که مثلا کوه اونور باشه یا جزیره اونور باشه. تنها قشنگیش همه این درختای نخلن که اینجوری دراز اومدن بیرون. چقدر قشنگ‌تر شد. آره. یا از صبح دقیقاً میدونین دقیقاً اینجا منو یاد ساحلای تانزانیا زنزیبار، جزیره زنزیبار میندازه که ما دقیقاً همین اتفاق افتاد. یه قسمت جزیره طوری بودش که اینجا جزرومت میشد، صبح که پا میشدیم هیچی نبود تا اون ته ساحل رفته بود عقب. این از بالاترین طبقه‌ای که توی این هتلمون هستش. جالبه من ندیدم اتاقایی که ریو آب باشه، چون ما اومدیم می‌خواستیم اون موقع که می‌خواستیم اتاق انتخاب کنیم هی سرچ کردیم ببینیم اتاقای رو به آبش کجاست، داره نداره، هر چی نگاه می‌کردیم نزده بود توی آپشناش. حالا نمیدونم کانستراکشن یا اصلا اینا رو مثلا سولد اوت شده بود اون زمان که ما گشتیم. اینم از این قسمت یه کوچولو اون زمین رو میشه دید، ولی فکر نمی‌کنم جزیره باشه، مال خود همین جزیره پالاوانه. آره امتداد. حالا یه چیز دیگه هم که می‌خواستم بگم، کل این جزیره خفن ترین قسمتش همون النیدوشه که خدا رو شکر ما یه سری از همسفرهای خوب پیج اینستاگراممون بهمون پیام دادن که خودشون هم النیدو زندگی میکنن، ایرانی‌ها، یه گروه ایرانی خیلی خوب، خانواده خیلی باحال، و دیگه ما صدقه سر اونا ما دیگه فهمیدیم یه شب بعد بمونیم النیدو، برای همین هم اینجا رو یه شبشو بیخیال شدیم موندیم اونجا. اگه ولاگشو ندیدین ولاگشو ببینید چون خیلی کیف کردیم، یه جمع ایرانی باحال بودیم دور هم، کلی جاهای قشنگ النیدو رو گشتیم و متاسفانه خیلی هم وقت نبود، خیلی جاها موند، ولی قول دادیم که باز برگردیم اینجا با هواپیمای دربست بگیریم از ایل مستقیم فیلیپین که دوباره برگردیم این جزیره و آیلند هاپینگاشو دوباره انجام بدیم. آیلند هاپینگ ایو ما انجام دادیم، دفعه می‌خوایم سی رو انجام بدیم که تو ولاگ قبلی توضیح دادیم چه جوریه. تو اینترنت وقتی میرین میگردین که ما میریم جزیره پالاوان، این جزیره‌ای که معروف به شاید قشنگ‌ترین جزیره دنیا به اعتقاد خیلی‌ها، شاید سخت باشه بفهمید که دقیقاً کجاشو باید رفت که اون زیباترین جزیره دنیا رو تجربه کنین. حتی ممکنه گمراه بشین مثل ما که فکر کنیم مثلا توی پورتو پرینسسا اصل پالاوان رو قراره تجربه کنین و برای النیدو یا وقت نذارین یا کم وقت بذارین. ولی الان که اومدیم خودمون حضوری فهمیدیم چی به چیه و چه خبره، میتونیم به شما بگیم و فتوا بدیم که اگه داشتیم می‌اومدین جزیره پالاوان وقت اصلی رو برای النیدو بزنید. اینجا تنها چیزی که باعث شده معروف بشه و توی اینترنت وقتی سرچ می‌کنین کجای پالاوان بریم یهو اینجا بیاد اون بالا بگه اینو حتما برین پورتو پرینسسا رو، فقط به خاطر اون قاره است. و اگه قاره هم به نظرتون اونقدر چیز خاصی نبود میتونین اینجا رو نیاین. برای ما خیلی جذاب بود که این ویژگی‌های خاص و منحصر به فردی که داره رو بیایم از نزدیک ببینیم، ولی شاید برای هر مسافری اونقدر جذاب نباشه و ترجیح بده که بره کل مدت رو توی النیدو بگذرونه و یکی از زیباترین جزایر دنیا رو بیشتر و عمیق‌تر تجربه کنه. البته ناکپان هم حتما برین، جایی که ما اولش بودیم برای ولنتاین، اونم خیلی قشنگه، ولی نه 2 شب، نه مثلا یه شب اونجا باشین کافیه. بله آره دیگه. قبلا بگیرین هتلش، آره خیلی هتلش کمه. حتما از قبل بگیرین، خیلی کمه. 2-3 شب هم النیدو بمونین دیگه مینیمم. آره نایت لایفش خیلی خوبه، شبای خیلی خوب و زنده‌ای داره تو النیدو. ما هم بریم به بقیه برنامه‌ها. ما قصد داشتیم بریم قبیله رو ببینیم که یه باغ پروانه است که مثلا توی روستای یه سری قبایلیه که هنوز یکم شبیه سبک قدیمی جزیره پالاوان زندگی میکنن. جالب بود بریم ببینیم. منتها اونقدی مثلا اون خفن نیست که بری ببینی کلی رسم و رسوم عجیب غریب داشته باشن و اینا و یه چیز تازگی خاصی داشته باشه، ولی خب چون اینجا بودیم گفتیم اونم بریم ببینیم که متاسفانه فهمیدیم بعد ساعت 4:30 دیگه راه نمیدن کلا اونجا، چون 5 پارکش میبنده، مجبوریم بیخیال شیم و بریم قسمت چیزی از دست نمیده. آره فکر نکنم با توجه به قبایل خفنی که ما تا حالا تو سفرها دیدیم این صرفا همجوری رفع کتی بود. ولی خب داریم میریم دیگه الان قسمت اصلی و شلوغ شهر پورتو پرینسسا رو هم ببینیم، مرکز شهرشو، و دیگه بریم سمت فرودگاه. نگاه کن اینجا توی خود هتل هم همه این قاره رو نقاشی کردن، یه دونه هم اینجوری نقاشی. میخوای ببینی ساحل چیه؟ آقا ما ترایسیکل گرفتیم
که با این بریم بگردیم، بعد میایم اینجا که از همین ترانسپورتیشن هتلمون استفاده کنیم که این ون است و بریم با این بریم فرودگاه. اینم ترایسیکل ما، اینم نگاه کن اسم پلاکشو. واو. بپر بالا عزیزم. So we're just gonna go to the Bayview Park. بنده خدا چند شد ما مجبور شدیم عوض کنیم تاکسیمون رو. حالا توی این قسمت ماشین و اینا بیشتر دیده میشه. توی النیدو دیگه همش موتور بود یا ترایسیکل. اینجا بیشتر باز هم ایناست، ولی مثلا ماشینای عادی هم توی حد دیده میشه. اونجا هم بود ولی خیلی دیگه تعدادشون کمتر. Thank you. حالا اومدیم مرکز شهر پورتو پرینسسا و اول از همه اومدیم این کلیسای معروفش رو ببینیم. اینجا اسمش هست ایماکولت کانسپشن کاتیدرال که اولین بار اسپانیایی‌ها تو سال 1872 ساختنش که آخرای دوران اسپانیایی‌ها بوده، ولی بعد تو جنگ جهانی دوم اینجا کاملا تخریب میشه و بعد از جنگ جهانی دوم طی 20 سال دوباره میان میسازنش. اینجا سبک نیوگاتیک داره، سبک گاتیک اروپایی که از قرون وسطا شروع شده، ولی بعدا نیوگاتیک ایناییه که مثل این یا مثل لا ساگرادا فامیلیای بارسلونا سبک نوین دارن، ولی سبک این تیزتیزیای گاتیک هم دارن. به خاطر همین خیلی حالت اروپایی و قشنگی داره و خواستن دوباره بازسازیش کنن و به همون حالت برش گردونن و الان مهمترین کلیسای جزیره پالوانه. Then is the time of journeying into the desert. اینجا اسمش هست پلازا کارتل. پلازا کارتل چیه حسین؟ مال کارتله؟ اینجا پلازا کوارتله که درست بغل همون کلیسا و همزمان با اون کلیسا ساخته بودنش اسپانیایی‌ها در سال 1872 که خب خیلی زود بعد از اون اینجا میفته دست آمریکایی‌ها ولی اسپانیایی‌ها اینجا رو به عنوان یکی از قلعه‌های خودشون توی پالاوان ساخته بودنش. منتها توی جنگ جهانی دوم وقتی ژاپن حمله میکنه میاد 150 تا سرباز آمریکایی رو اینجا اول زندانی میکنه و بعد زنده میسوزونتشون و همین باعث شده که اینجا الان یه مکان خیلی مثلا یاد بود باشه برای اون سربازایی که کشته شدن، هم آمریکاییایی که زنده سوخته شدن، هم فیلیپینیایی که توی جنگ با ژاپن توی جنگ جهانی دوم شرکت کردن و فقط 11 نفر تونستن از اون آتش سوزی جون سالم به در ببرن که اینجا یکم داستاناشون رو این تابلوها نوشته که اینا 6 نفر اولی بودن که تونستن جون سالم به در ببرن با اسمشون. مثلا اینجا خاکسپاری شدن یعنی یا فقط یاد بودشه؟ فقط یاد بوده اینه. اینجا هم که پورتو پرینسسا علامتشو گذاشتم اونورم یه منظره قشنگ داره. من فکر کنم اینه یاد بوده حسین. حالا رسیدیم به قشنگترین قسمت شهر پورتو پرینسسا که هوا ابریه متاسفانه اسمش هست بیواک. اینجا میای کنار خلیج راه میری. اونور خلیج هم کلی رستوران و بار و اینجور چیزاست و اگه الان ابری نبود اینجا قشنگ احتمالاً آبی میشد دیگه. آب خیلی خوش رنگی میتونست باشه. آره این دیگه نهایت زندگی و شلوغی این شهر پورتو پرینسسا است. فاز باحالی هم داره. آره شب باحال‌تر میشه. ولی این اوجشه اینجا که گفتیم اینم ببینیم قبل از اینکه بریم. اینجا از این بلوط فروشی ها داره ولی نه اون بلوط. توی بلاگ قبلی توضیح دادیم که تخم مرغ بلوط دقیقاً چیه؟ تخم اردک. آره این تخم اردکه که در واقع میذارن که انقدر میذارن که قشنگ جوجه کامل بشه ولی هنوز از تخم نیاد بیرون. بعد اون موقع میخورن به خاطر اینکه پر پروتئینه
و حالا بعضی وقتا جوجه هنوز کامل نیستش، یک کوچولی گرده، بعضی وقتا اصلا نوکشو میتونی ببینی خراش در اومده. ولی ما تو ولاگ قبلی ببینین بچه‌ها ایرانی‌ها برامون توضیح دادن که چیه و امتحان کردیم و گفتن فوق‌العاده خاصیت داره، پر پروتئینه. حالا حسین می‌خواد یکیش امتحان کنه. دفعه قبلی نیکا خورد الان. آره دفعه پیش یه دونه، دفعه پیش فقط 2 تا بلوط مونده بود. دفعه پیش فقط 2 تا بلوط مونده بود وقتی امتحان کردیم. یکی از بچه‌ها ایرانی‌ها که می‌خواستن بهمون نشون بدن خوردن و بهمون نشون دادن و یکیش هم من خوردم که اصلا جوجه تازه خیلی کوچیک بود، اصلا حتی شکل نگرفته بود، اینقدر بودش و حالت ژله‌ای داشت، اصلا نفهمیدیم که چی خوردیم. ولی این دفعه حسین میخواد امتحان کنه که ببینه که به چه شکله. حسین بلوط بود دیگه نه؟ به خمر واقعی که نیست. آها بعد زیر نورم نگرش داری که ببینی که از کدوم بره. یه قسمتش خالیه، بعد از اون خالیه بعدش کنیش. نه خیلی نشه. بعد آبشو بخوره اول. آب داره؟ نه. آبم نداره. آب نداره چیزی؟ ببینم. این دیگه جوجه کامله مسکین. ببینم. وای آره. قشنگ چش و ایناش هم همه. چش 2 ابرو، لب دهن و یه چاقو. خیلی هم غذای محبوبیه بین خودشونا. الان مثلا ما دیدیم یه 4-5 نفر دیگه اومدن خرید کردن، هم از این یکی هم از اون یکی گاریه که کنارشه. چطوره؟ طعمش چطور بود؟ آره باحال بود، مثل تخم مرغ بود، فقط یه ذره قزروفی، حالت قزروفی رو توش حس می‌کرد. حالا اومدیم یه دونه از این فروت شیک‌ها بگیریم، شیک‌های میوه‌ای دوریان. دوریان یه میوه‌ایه بهش میگن شاه میوه‌ها که پر خاصیت توی ولاگ کدوم ولاگ گفتیم؟ توی میدان خوب توضیحش میدان آره. حسابی توضیحش دادیم راجع به خاصیتاش و راجع به مزه‌اش و همه چیش و اینکه چجوری میتونید بهش عادت کنین و دیگه عاشقش بشین. حالت رابطه هیت اند لاو داره، عشق و تنفر. ولی ما الان دیگه تو لول عشقیم. برای همین تا گفت دوریان داره. من اول بهش گفتم آب هندونه بده، ولی گفت هندونه نداریم ولی دوریان داریم که اصلا جزو منوش هم نبود. دیگه الان داریم که بسازیم. اینم پولاشونه که تو ولاگ‌های قبلی نشون ندادیم، ولی کلا عکس رئیس جمهوراشون روشه. این الان یکی از رئیس جمهورای سابقشونه، این یکی دیگه شونه روی این صدیه. بعد پشتش هم یه سری لندمارک‌های معروفشونه، یه سری مکان‌ها و جزیره‌های معروفش. مثلا یکی راجب بانان رایسترس، تپه‌های برنجی بنینش نوشته که تو شمال جزیره بزرگشونه و این یکی هم یکی از آتشفشاناشونه، مایون ولکانو. رو هر کدوم از کوسه نهنگی هم تازه روشه اینا. آره. و اینکه اگه بخوایم ببینید واحد پولش به دلار چقدره، هر یه دلار میشه 56 پزو. دوریان منم آماده شد. دیگه چه قیافه با نمکی داره. حسین دوریان کجا گرفتی؟ داره طرفش یاد میده که کدوم پرزیدنت ها مال چه دوره‌ای بودن. 1951 to 1957. So those are the presidents of the Philippines. با این آقایان یکم وایسادیم گپ زدیم یه 10 دقیقه یه رو بی راجع به تجربه‌مون توی فیلیپین و اینا و همچنین یه دید سلام. همینجوری گذری داشتیم میرفتیم، این پسر ایتالیایی و با همون سلام علیک کرد. دیدیم که یه فوتراک گوگلی پنینی فروشی زده اینجا. قضیه این ایتالیان پیتزایی که دیدیم این بود که یه پسر وایساده بود خیلی شبیه ایرانی‌ها و حسین داشت فارسی حرف می‌زد، برگشت گفت بعد هیمه اینجوری نگاه می‌کرد و یه جوری که انگار می‌خواد مثلا سلام علیکم رو بعد انگار مثلا میشناسه این مدلی طور. منم گفتم شما ایرانی هستی و اینجوری هم کرد. چیزی دیگه و رفتیم فهمیدیم ایتالیاییه. ما همینجوری داریم باهاش فارسی حرف می‌زنیم، این هاجواج داره نگاهمون می‌کنه. بعد گفتیم ایرانی نیستی، بعد گفت ایتالیاییه. آره خلاصه با اون آقا فیلیپینی که داشتیم صحبت می‌کردیم یکم هم بهمون نقطه نظرهای دیگه راجع به سیاست و اینا داد، به خاطر اینکه خب من خونده بودم که اون رئیس جمهورشون مارکوس که از سال 72 تا 81 9 سال حکومت نظامی ایجاد کرده بود، خب خیلی رئیس جمهور دیکتاتور و بدی بوده و اینا. ولی این آقای گفتش که نه خیلی‌ها طرفدارشن چون که معتقدن که این تو همون زمان دیکتاتوریش خیلی کارهای خوبی برای کشور کرد و دلیل اینکه اومد حکومت نظامی برقرار کرد این بود که بتونه مثلا کاملا از استعمار جلوگیری کنه، چون دوباره مثل اینکه خطر استعمار وجود داشته یا خیلی چیزا رو توی کشور اصلاح کرده توی اون 9 سالی که حکومت نظامی داشته. حالا دیگه نقطه نظرها فرق داره دیگه و همچنین یه مثال دیگه که میزد میگفت مثلا رئیس جمهور قبلیشون کلی اومده سران مثلا قاچاق مواد مخدر رو کشته و خیلی‌ها بهش منتقدن که این
ضد حقوق بشر رفتار کرده که همینجوری گرفته کشتتشون و مثلا باید زندانیشون میکرده یا یه جور دیگه برخورد میکرده، این همینجوری اومده کشته. ولی خیلی هم ازش حمایت میکنن، میگن که اومده لکه رو از فیلیپین پاک کرده و بهشون هم فرصت داده که بیان خودشون رو تسلیم کنن، ولی خب دیگه وقتی تسلیم نمیشدن میرفته سراغشون و مستقیم میکشتشون. و نظرش این بود که خب این خوب بوده برای کشور، ولی خب خیلی ها مدافع حقوق بشر میگن که این روش درست نبوده. و در کل میگفتش که نقطه نظر مختلفی وجود داره وقتی میخوای مثلا قضاوت کنی راجع به یه رئیس جمهوری، همه نظرها رو بشنویم و اینجور صحبت‌ها. یکم بیشتر آشنامون کرد با نظر مختلفی که راجع به سیاست فیلیپین وجود داره. این باره پرچم یه سری از کشورها رو زده بالاش، من جمله هند و کانادا و آمریکا و اسرائیل و ژاپن و اینا. پرچم فلسطین و اسرائیل رو زده بغل هم. نکته جالبش اینه که وسط از همه اومده پرچم رنگین کمونی رو زده. آره پرچم ایرانه که حالا وسطش رو باید اصلاح کنیم، ولی خوبه که ایران هم اینجا در نظر گرفتن. میدونی چرا خواننده هاشون رنگین کمونی هست دیگه؟ آها. اینجا پرچم اسرائیل و فلسطین رو بغل هم زده این رستورانه. کار قشنگی کرده. به امید روزی که صلح برقرار باشه و آدمای سودجو و فرصت طلب همینجوری جنگ ایجاد نکنن توی خاورمیانه و کل دنیا. Hello, good evening. ببین کجا اومدیم نشستیم، دقیقاً سر یه میز نشستیم زیر پرچم اسرائیل و فلسطین بغل هم در اهتزاز. واقعاً هم حس قشنگیه هم ناراحت کننده است دیگه با توجه به اتفاقایی که الان داره میفته، ولی میگم باز دوباره واقعاً امیدوارم روزی که کل دنیا صلح برقرار باشه و نظر مردم عادی حاکم باشه که همه از جنگ بیزارن، نه نظر سودجویان حکومتی. اینجا هم که ویوی دریا رو داره که الان دیگه تاریک شده. You guys are so handsome and so pretty. Yeah, you're a perfect couple. Not as much as you. You are from what country? From Iran. Iran. Pagmay putukan, Iran. Thank you. When you're in a hurry, you need to Iran. What's your name, sir? Hussein. Hossein. Jose, how about Mano? نیکا. Nika. Jose and Nika. Jose, your name Jose, my name is Saddam. Saddam Hussein. I hope not. Are you husband and wife? Or Yes. girlfriend? Yes, yes. Married already? Are you married? Married, already? yes, married. Oh wow, congratulations. Since you are married, okay, chance for us, you can go now. Kailangan natin paalis na sila, Anyway, enjoy your vacation. Thank you very much. Especially here in Palawan. Thank you so much. Thank you so much, Appreciate it. guys. And Thank you. hello to all my KFC subscribers there in Iran. Hello, guys. Hi. This is Inday Sara Zulerti. This is Barbie Ladina. And Jackie. All the way from... خیلی تحویلمون گرفتن دیگه خلاصه. جالبیش اینجاست که این پشت مال محلیات من مثل این که اینجا 23 اوزیشو اینجا میده 40 داره که اون میده از 120. تو جالب نگاه کن اون پشت دقیقاً بغل ساحل قسمت توریستیه، قیمتا 3 برابر یه خیابون اینوریه که محلی‌ها همه میان خرید میکنن، یهو قیمتا 3 برابر میفته. خیلی جالبه. اون قشنگ احساس میکنم رفت تو پاچمون دقیقاً همون سایز لیوان فروچک رو میداد 120، اینجا داشت میداد 40. حالا هم دوریان داشت یا نه، ولی خب به هر حال آره دیگه حتی همون میوه هایی هم که اونجا داشت 120 میداد و اینجا داشت 40 میداد. حالا شاید دوریان نداشت ولی بقیه‌اش همون بود دیگه.
اینجا نوشته یه کشور فیلیپین 7641 جزیره داره که ما الان توی خفن ترینش هستیم. ببینید تو همین هتل یه دونه سالن خیلی بزرگ دارن برای همین جشن‌ها و اینا که میتونن بیان اجاره کنن. بعد امشب برنامه این پرام این بچه هاست، بچه‌های 16 است که تا 18 ساله دقیقاً. حالا میریم چک می‌کنیم ببینید چقدر لباسای گوگلی مگولی فرانسوی پوشیدن. این از همه‌شون پیرنش قشنگ‌تره، خوش‌کیفیته. اینم از فرودگاه پورتو پرنسسا. خوشگله. این فقط بالاش خوشگله، پایینش نه. ما چون وقتی فقط پولشون رسیده به سقف، نگاه. پایین دیگه کاری نداشتن. خب حالا ببین. ما وقتی اومدیم این جزیره از فرودگاه النیدو اومدیم دیگه، اونجا فرودگاهش قشنگ اینقدر بود، یعنی کوچیک‌ترین فرودگاهی بود که فرودگاه مثلا مسافربری از این بود که ما دیده بودیم. فرودگاه کوچیک‌تر از اون تو بلیز دیده بودیم که البته اون حساب نیست چون پروازهای 5 نفره داشت کلا، ولی فرودگاه بعدمون فرودگاه النیدو کوچیک‌ترین فرودگاهی بود که من به شخص دیده بودم. ولی برگشتن به مانیلا رو از پورتو پرنسسا داریم. این بزرگتره خیلی، اصلا درست حسابیه. این فرودگاهه، اون اصلا یه زمین کوچولویی رو خریده بودم فرودگاه کردم. ولی پروازش خیلی خوب بود چون شکلات بهمون دادن، خیلی شکلات خوشمزه است. اینقدر خوب بود که من گفتم حتما بریم اون جزیره که این شکلات ساخته میشه. بعد دفعه بعدی اومدیم و چیپس هم که دادن و اونم چیپس خیلی خوشمزه بود، طعمای میوه‌ای و اینا داشت. طبقه بالاش هم چند تا کافی شاپ داره، ولی ما داریم میریم لاونجش دیگه. چقدر جالب که با کارتی که ما داریم و خب خیلی از جاهای کشورهای مختلف و اینا لانج میتونیم استفاده کنیم. جالبیش اینجاست که حتی تو جزیره ها هم لانج داره. با چیز سفایر ما این لانجا رو میریم که در واقع کردیت کارت بانکی مونه. اینم از لانج. چقدر ساده است لانجش. ما کلی خوشحال بودیم که اینجا لانج داره فرودگاهش، از اون کارت عضویتمون استفاده می‌کنیم، میایم حالا یه شامی هم می‌خوریم، کلی هم وقت داریم تا پرواز. ولی اینجا سر ساعت 9 که میبنده هیچی، 8:30 هم دیگه راه نمیده و خلاصه کلی باش چونه زدیم. بعد گفت مثلا همه چیشو جمع کرده غذا مزه‌هاشو. البته که لانجش اصلا خیلی کوچیک و ساده است نسبت به هر لانج دیگه رفتیم، خیلی ساده‌تر بوده. اینجا برای غذا و نوشیدنی گذاشته همینه. نگاه. آره 2 تا دونه از این قابلمه کوچولوها گذاشته که احتمالاً توش مثلا سوپ و اینا بوده که دیگه جمع کردن الان. بعد کلی صحبت کردن گفتیم بابا ما زود اومدیم فرودگاه و دیگه به این هوا اومدیم و اینا، گذاشت که بیایم و یه آبی و یه چیزی بخوریم تا پروازمون دیگه نوبتش بشه. بعد از 10 روز سفر تو فیلیپین بالاخره داریم سوار ایرلاین خود فیلیپین میشیم، فیلیپین ایرلاین. یه شب آخر رو تو مانیلا میگذاریم، فردا حسابی برنامه داریم، خیلی جای دیدنی مانیلا رو توی اون روزای اول نتونستیم ببینیم. فردا میخوایم تمامش کنیم که قبل از که برگردیم و این سفر مفصل خاورمیانه‌مون رو تمام بکنیم، مانیلا رو ببوسیم بذاریم کنار. روز آخرمون توی فیلیپین که برگشتیم شهر مانیلا رو قبلا توی ولاگ خود مانیلا بهتون نشون دادیم. اگه اون ولاگو ندیدین پیشنهاد میکنم که اونو هم ببینید. بعدش دیگه شب رفتیم فرودگاه که برگردیم آمریکا و حالا ببینید چی شد. آقا یه ضد حال بعدی خوردیم که اصلا نگم براتون. ما فقط الان 3 ساعت طول کشید که فقط این ضد حاله رو بتونیم یکم جمع جورش کنیم که هنوز نشد اونم. ما اومدیم فرودگاه، فکر کنم از کلی ماه پیش ما این بلیطمون رو خریده بودیم که برمیگردیم لس آنجلس از فیلیپین مستقیم با فیلیپین ایرلاینز. و من با اینکه پاسپورت کانادایی داشتم، با اینکه گلوبال انتری داشتم، ولی گرین کارتم قبلا اگه تو باشه توی لس آنجلس گرین کارت منو دزدیده بودن از ماشین و ما پلیس ریپورت داشتیم و اینا. با این حال دیگه هر کاری کردیم اینا راهمون ندادن، گفتن نشون شما اونجا رزیدنت هستین باید حتما با گرین کارت وارد بشین. حالا جالبه ما خب میکا گرین کارتشه که دزدیدن دیگه، چون واجد شرایط شهروندی آمریکا بود دیگه دوباره اقدام نکرد برای گرین کارت، مستقیم رفت برای شهروندی و حتی افسری که مصاحبه شهروندی انجام داد گفت که تو مدارک کافی برای برگشتن به آمریکا رو داری، با خیال راحت گفتش میتونی بری و بیای. و حتی ما خودمون قبلا بدون همین گرین کارت، چون گلوبال انتری داره یعنی میتونه فقط با اسکن کردن صورت وارد آمریکا بشه، ما قبلا با همین کارت گلوبال انتری مکزیک رفته بودیم، السالوادور رفته بودیم، کانادا رفته بودیم
بودیم همیشه بدون مشکل برمیگشتیم آمریکا و اون وقت اینجا تو فیلیپین گیر دادن میگن شما مدارک کافی برای ورود به آمریکا نداریم. میگیم بابا ما 1000 بار همین جوری وارد شدیم. یارو به هیچ صراطی مستقیم نبود. هرچی هم میگفتیم افسر خود USCIS گفته که مشکلی نداره. اینا زنگ زدن به نمیدونم یه افسری توی آمریکا، اون یارو هم که از هیچی بی خبر، از تمام مکالمات قبلی ما با USCIS بی خبر، یارو گفته گرین کارت نداره، نه راش ندیم. یارو همونجوری نشسته اونجا برای خودش. یه شانس ما یه افسر بد اخلاق سگ خورد اون طرف، یعنی هم اینوریا کم لطفی کردن، هم اون کسی که اونور پشت خط بود و با اون که مدارک کامل و کافی برای ورود به آمریکا داریم جوابمون کردن. حالا باید بالای $1000 بدیم به خاطر فیر دیفرنس، چون الان لست مینت آخرین لحظه‌ایه که ما بتونیم بریم کانادا، پرواز کنیم به کانادا ونکوور، از اونجا پرواز کنیم به آمریکا که رامون بدن. یعنی تازه دوباره از اونجا باید یه دونه پرواز دیگه هم بخریم. آره دیگه، یه بخشی از خوشیامون توی فیلیپین از دماغمون در اومد. خیلی دیگه گفتیم حالا این چالش آخر بودش، امیدواریم که بریم حداقل فردا. همونم هنوز معلوم نیست. من زنگ زدم میگه بلیطو عوض کنم، 2 تا تازه با اون که تفاوت قیمت رو باید بدیم، باید جریمه هم بدین، جریمه تغییر بلیط. من میگم دیگه جریمه چیه؟ ما که اختیاری که نبوده، اجباری بوده، اومدیم اینجا رامون خودتون رامون ندادین دیگه، اینو باید پس کنین دیگه، جریمه تغییر بلیطو. اولین بار با یکی صحبت کردم، قبول کرد، اومد بلیطو تغییر بده، تلفن قطع شد. دوباره با یکی دیگه صحبت کردم، اون دومی هم باز دوباره همونو قبول کرد و اومد بلیط جدید رو صادر کنه، اونم باز تلفن قطع شد. دوباره زنگ زدم، نفر سوم زبون نفهم 1 ساعت باهاش پای تلفن بودم، آخر گفتش که دیگه ببخشید من درخواست دادم بالا دستا تایید کنن اونا، چون دیگه رفتن خوابیدن، باید فردا زنگ می‌زنیم. میگم بابا فردا روز پروازه، قیمت بلیطات میره 2-3 برابر میشه ما اگه امشب بلیطو نگیریم. میگه خب اگه میخوای بگیری بیا پول جریمه رو هم بده و بگیر. مجبور شدیم دیگه اونم قطع کنیم، دوباره زنگ بزنیم به یکی دیگه، یا هر چی زنگ میزنم کسی بر نمیداره. خلاصه اونم هنوز رو حواس، یعنی ممکنه خیلی بیش از این حرفا بره تو پاچمون که ما بتونیم تازه فقط خودمون رو برسونیم به کانادا. اونم هنوز معلوم نیست که چی بشه. فعلا که فیلیپینیم، امشب یه هتل گرفتیم، الان هم دیگه گرب میگیریم بریم سمت هتل که ببینیم چه خاکی تو سرمون امشب بریزیم. همین دیگه. الان هم از ساعت چند اینجاییم حسین؟ از ساعت 8 اینجاییم. الان 11:30 شبه. 3 ساعت و نیم ما توی فرودگاه افتادیم و حالا باید بریم هتل ببینیم بقیه‌اش ادامه‌اش چی میشه. ببینم از هتل لسمینتی که پیدا کردیم به اسم سانز هتل. خب اینم $25. آره شب $25 که یه شب گرفتیم، طبقه دوم قراره بریم. نراحت نباش، همین چی درست میشه. ای بابا گفتیم الان دیگه قشنگ رفتیم تو هواپیما، داریم چرت میزنیم، یه فیلمی میبینیم، یه ویدیویی ادیت میکنیم، منتظر که دیگه برسیم خونه، سر خونه زندگیمون. یه تنها زمانی که من ناراحتم که توی سفرم هنوز الانه. بریم الان برای دیدن اتاق آخر، امیدوارم این دیگه هتل آخر این سفر بشه خدایا. اینم از هتل $25. هتل شیکه، قشنگه. نه تازه دمپایی هم گذاشته برام. لازم نیست که این کیفمون رو چه میدونه اونو باز کنیم. حموم، دستشویش، همه چی داره، مرتب و منظم. خب حالا ببینیم که بالاخره پرواز به کانادا جور میشه برای فردا صبح یا برای فردا شب. بالاخره ما دوباره برگشتیم فرودگاه و این دفعه تونستیم وارد شیم. بگو چیکار کردیم؟ ما دیشب دقیقاً چند ساعت پیش در واقع تو همین فرودگاه بودیم، هر چی زنگ می‌زدیم به این فیلیپین ایرلاین هی اذیت می‌کردن و هی بلیطو صادر نمی‌کردن، با اون که مثلا نفری 550 تفاوت قیمت هم شارژ کردن، بازم میگفتن که بدون جریمه نمیشه. بعد صبح زنگ می‌زنین دیگه انقدر اذیت کردن که من بلیط‌ها رو چک کردم، گفتم که ما خودمون یه بلیط دیگه گیر بیاریم برای ونکوور، باید به یه ایرلاین دیگه. بعد اومدم دیدم یونایتد یه پرواز داره که میره ونکوور ولی از سان فرانسیسکو رد میشه و میره ونکوور و قیمتش هم $480 بود که قیمت بلیط کاملش ارزان‌تر از تفاوت قیمتی بود که فیلیپین ایرلاین میخواد از اون بگیره. خب گفتم دیگه برای چی منتظر جواب اینا باشیم، خودمون همینو بگیریم بعد بریم. بعد تازه سان فرانسیسکو هم که قرار ایمیگریشن چکین باشه، یعنی اگه مجبور باشیم اونجا به هر حال از افسر مهاجرت آمریکا گذر کنیم و وارد آمریکا بشیم، دیگه اصلا چرا پرواز کنیم بریم ونکوور، همونو میریم پرواز میگیریم میریم لس آنجلس. تازه حسین هم میتونه اینجوری بره از گوگل اسپورتر کار کنه و که مدیرش هم اونجاست، یه سورپرایزش هم بکنه. آره باحال میشه. اگه تو بلاگ قبلی هم ندیدید ما یه دونه مگنت گم کردیم برای همون میمون کوچولوه توی بوهول، جزیره بوهول. اسم میمونه چیه؟ تارسیه.
و میمون هم نیست، مثل پسر خاله های میمونه. مثلا همین چون من اینو اونجا گذاشتم تو تاکسی اومدیم سووینیر شاپ اینجا ببینیم که اینو پیداش بالاخره میکنیم یا نه. برای یادگاری ما این قیافه میمونه رو لازم داریم. پسر خاله میمونه. کیفش شد واقعا، امیدوارم پیداش کنیم. چون فقط تو همون جزیره هستش، هیچ جای دیگه دنیا وجود نداره. آقا اینجا با همین چیز سفاری، کارت چیز سفاری که داریم ما معمولا همه جا با همین کارت میریم لانجش استفاده میکنیم. 3 تا لانج داره که میتونیم استفاده کنیم. یکیش میدل ایسترن بود، اسمش هم مرحباست. ما این رو انتخاب کردیم گفتیم شاید یک کبابی چیزی داشته باشه بزنیم و فهمیدیم که مال امارات هم هستش. شیرینیاش که خیلی مرحبایی نیست. ای وای حسین نکنه رفت تو پاچمون. آها چرا چیکن روشی؟ نه اینا اصلا مرحبایی نیست. مثلا خیلی کوچیکه لانجش. آره 2 تا دونه غذا داره، هیچ کدوم هم عربی نیست، مدیترانه‌ای. گفتم مرحبا خیلی چیزی نداره بریم 2 تا دیگه هم لانج هستش. قشنگ ما الان داریم میریم یه لانج دیگه هم امتحان کنیم و به این کار میگن لانج هاپینگ. مثلا همون تو ولاگ قبلی اگه یادتون باشه گفتیم میریم آیلند هاپینگ، یعنی از این جزیره به اون جزیره. حالا الان هم داریم میریم لانج هاپینگ. حالا رسیدیم به لانج دوم. لانج اول و مرحبایی که واقعا مرحبا نبود. این یکی اسمش هست ای لانج، پولیه ولی خب پرایوریتی پس هم قبول میکنه، یعنی اگه کسی بخواد بدون پرایوریتی پس بیاد نیست که $25. خب این تنوعش نیست که بیشتره آره یا نه همون قدره؟ یه کوچولو بیشتره. خوبه آره خب همینو پس بشینیم دیگه. فکر کنم دیگه اون یکی پی جی اس اسشو دیگه نریم، همینجا خوبه میتونیم ستر شیم و تو این ساعت آخر ملکوتی استراحت کنیم. بالاخره سفر 9 هفته‌ایمون به آسیای دور، خاور دور به پایان رسید و دیگه اگه خدا بخواد داریم برمیگردیم آمریکا و خواستیم یه سری صحبت نهایی کنیم راجع به اینکه حسمون نسبت به برگشتن و پایان سفر چیه. الان بعد از این همه وقت تو سفر بودن خوشحالیم، ناراحتیم، هیجان زده‌ایم یا چی؟ نظر تو چیه؟ تو بگو. من هم ناراحتم به خاطر اینکه خیلی جاهای قشنگ و کشورهایی که بودیم خیلی کم بود و دوست داشتم خیلی بیشتر بمونم، مخصوصا مثلا کشورهای مثل فیلیپین، مالزی که خودم 3 سال زندگی کردم و میدونم چقدر قشنگه، چقدر دیدنیای خوشگلی داره، ولی دلم سوخت حسین نتونست جای قشنگ دیدنی مالزی رو مثلا جزیره لنکاوی، مثل شهر پننگ اینا رو همه رو ببینه و میگم چون وقت کم بود خیلی حس ناراحتی دارم، ولی از طرف خیلی خوشحالم بخاطر اینکه واقعا این سفر خیلی طولانی شده بود، از سال پیشمون هم طولانی‌تر بود، به مدت یه هفته طولانی‌تر بود از سال پیش. برای همین اصلا واقعا خوشحالم که دوره دارم برمیگردم. خستگی این سفر انقدر زیاد بود، کم‌خوابیایی که داشتیم، حالا سرماخوردگیایی که اتفاق افتاد و چالش‌های مختلف دیگه. خلاصه اصلا خوشحالم که داریم برمیگردیم، هم می‌تونیم استراحت کنیم، هم دلم برای خانواده و دوستامون خیلی تنگ شده و از اون نظرم که خوشحالم که دیگه برمیگردیم. آره منم کلا معمولا هیچ وقت مثلا از ادامه داشتن سفر ناراحت نمیشم، یعنی مثلا هر چقدر طولانی تر باشه بیشتر لذت میبرم. اینجوری نیست که خسته بشم بگم وای دیگه میخوام برگردم. منتها چیزی که از این 3 هفته آخر چون باید کارم میکردم دیگه واقعا پوستم کنده شد، چون مثلا شبا تا صبح به وقت کالیفرنیا میخواستم کار کنم. بعد از اون طرف چون که وقتمون محدود بود توی این کشورها، توی بالی، توی فیلیپین، زمانی که کار میکردم یا بالی بودیم یا فیلیپین، بعد می‌خواستیم زمان از دست ندیم، صبح تا شب باید فعالیت می‌کردیم، 3-4 ساعت می‌خوابیدیم، شب تا صبح کار می‌کردیم به جز آخر هفته و خیلی دیگه واقعا خسته شدم و الان دیگه واقعا هیجان زدم که برگردم و مثلا تو روال عادی کار کنم، چون اینجور کار کردن دیگه واقعا خسته کننده است. و از طرف دیگه یه نکته دیگه اینه که ببین هر چقدر که ما سفر کنیم همیشه خوش می‌گذره. اگه مثلا حالا اون بحث کار و خستگی و اینا نباشه، آدم بتونه ریلکس سفر کنه، همیشه خوش می‌گذره، هیچ وقت سیر نمیشیم. منتها یه چیزی که هست، من خودم به شخص من اینجوریم که وقتی برمیگردیم خونه یا چند ماه مثلا به روال عادی زندگی برمیگردیم، انگار آدم تازه فرصت داره که اون تجربیات و اون خاطرات و اون اتفاقای جالبی که افتاده رو هضم کنه و براش لذت بخش‌تر بشه. مثلا ما خب سفر آفریقا آخراش دیگه خیلی خسته کننده شده بود، چون همش تو جاده بودیم و کم خوابی داشتیم و 6 صبح می‌زدیم راه، بعد مثلا 12 شب می‌رفتیم هتل، دوباره 6 صبح می‌زدیم راه، همش جاده‌های خیلی ناهموار و بعد نیکام که دیگه حالش بد شده بود و آخرای سفر واقعا خسته کننده بود.
ولی مثلا وقتی برگشتیم خونه تازه مثلا چند ماه که گذشت مثلا حال نیکا خوب شد و خستگیمون در رفت، تازه مثلا انگار که شروع کرد جا افتادن که ما چه تجربه‌های خفنی داشتیم تو این سفر و هی آروم آروم هر چی زمان بیشتر می‌گذشت اون حس نوستالژی سفر در ما بیشتر پرورنده میشد و از یا اون خاطرات اون سفر آفریقا هی برامون لذت بخشتر میشد، در صورتی که اگه برنمیگشتیم و همینجوری توی سفر باقی میموندیم هیچ وقت اون فرجه رو نداشتیم، اون فرصت رو نداشتیم که هضمش کنیم و قدرش رو بدونیم و احساس نوستالژی در ما شکل بگیره و اون خاطرات رو برای ما شیرین‌تر کنه. مثلا ویدیوهامون هم نشستیم یه دور تو یوتیوب دیدیم مثلا کیف کردیم. دقیقاً، یعنی این مثلا چند ماه بعد تازه ویدیوهای یوتیوبش آماده میشد، هر چی آماده میشد چند بار میشستیم میدیدیم و هر سری هم لذت میبردیم، در صورتی که مثلا الان ما هنوز توی سفری مثلا این ویدیوهای تایلند، لاوس، نمیدونم اینا که ادیتورها تکمیلش میکردن ما مثلا می‌خواستیم آپلودش کنیم، چون هنوز توی این سفریم انگار اون حس مثلا نوستالژی شکل نگرفته. اینو می‌بینیم مثلا خب اوکی شاید مثلا یه ذره شبیه جایی باشه که هنوز داریم می‌بینیم و اون حس نوستالژی شکل نگرفته، برامون یه ولاگ مثلا خب اوکی قشنگه ولی عادیه، ولی مطمئنم همینا رو مثلا 2 ماه دیگه تو خونه رو تلویزیون بشینیم ببینیم 10 برابر لذت داره. واسه همین احساس می‌کنم که من خودم به شخصه بدم نمیاد که کل سال تو سفر نباشیم، همین مدتی که هستیم حالا فعلا با سبک زندگی الانمون بیشتر جور در میاد و باعث میشه که قدر اون سفرامون هم بیشتر بدونیم و بیشتر ازش لذت ببریم. تو هم موافقی؟ ایول. خب پس حالا دیگه بریم برگردیم به سر خونه زندگیمون، دلمون هم حسابی تنگ شده برای همه دوستا و فامیلا توی کالیفرنیا و دیگه آماده میشیم برای سفرهای بعدی که از ماهای آینده دوباره شروع میشه. اگه از این سفر آسیای خاورمیانه خوشتون اومد برامون توی کامنت ها بنویسین کدوم کشور مورد علاقتون بود و اینکه اگه کلاً با این تیپ سفرها و مسافرت‌های باحال و کشورهای مختلف و یاد گرفتن از فرهنگ‌های مختلف کیف می‌کنید و خوشتون میاد، یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید. کلی جاهای قشنگ دیگه هم داریم میریم. برنامه‌مونه که برای تابستون یه سفر اروپایی داشته باشیم به سمت کشورهای سوئیس و آلمان و اتریش و بلژیک و لوکزامبورگ و لیختنشتاین یه خلاصه که داشته باشین، گم نکنین. یه سری برنامه‌های باحال و خفن قراره به زودی توی کالیفرنیا انجام بدیم و بریم و اونا رو هم به زودی ولاگاشون رو درست می‌کنیم می‌ذاریم توی کانالمون. پس این چنلمون رو سابسکرایب کنید که اونا رو از دست ندید. And good morning, ladies and gentlemen. My name is Osama True.